سلام دوستای عزیز، به کانال ویدا کوک خوش اومدین. توی این ویدیو نحوه دم کردن برنج به روش کته رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. ابتدا برنج رو چندین بار با آب ولرم خوب میشوریم و بعد اون رو داخل قابلمه مورد نظر میریزیم و یک بند انگشت آب به اون اضافه میکنیم. من همچنین حدود 1 قاشق چایخوری نمک هم بهش اضافه میکنم و به مدت حداقل 1 الی 2 ساعت اجازه میدم که برنج داخل آب خوب خیس بخوره. الان 2 ساعت گذشته، برنج ما خوب خیس خورده و آماده دم کردنه. شعله گاز رو روی حرارت متوسط رو به بالا همونطور که در تصویر میبینید روشن میکنم و حدود 1/2 قاشق غذاخوری کره به برنجم اضافه کرد و میذارم که آب به جوش بیاد. بعد از اینکه آب کاملا به جوش اومد و شروع کرد به قلقل کردن، اجازه بدید که آب برنج کاملا کشیده بشه و وقتی که تمام آب برنج خشک شد، وقتی 1 دونه برنج رو برمیدارید، مرکز اون نباید سفت باشه. حالا من میخوام یک تهدیگ زعفرونی شبه تهچینی خوشمزه هم درست بکنم. برای این کار 3 قاشق غذاخوری ماست چکیده رو که بهتره ترجیحاً ترش باشه داخل یک کاسه ریخته، 1 قاشق غذاخوری بهش زعفرون هم اضافه میکنم و 8-9 قاشق برنج هم داخل کاسه میریزم و همه مواد رو خوب با هم ترکیب میکنم. همون قابلمه‌ام رو داخلش روغن ریختم و این برنج زعفرونی رو کف اون کاملا میریزم و صاف میکنم. روی اون برنج سفید ساده رو میریزم و سرش یه دمکنی میذارم. روی حرارت متوسط رو به پایین درب قابلمه رو قرار میدم و به مدت 35 الی 40 دقیقه میذارم که برنج کته من دم بکشه. همونطور که ملاحظه میکنید برنج کته خوش رنگ و خوشمزه ما آماده سروه. من براتون اون رو برش میزنم تا داخلش رو هم ببینید و اینکه ببینید چقدر برنج کته هم میتونه به صورت دون و خوشگل در بیاد. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. اگر با این روش برنج کته درست کردید، حتما نتیجه رو با من در قسمت کامنت به اشتراک بذارید. همچنین خوشحال میشم که سابسکرایب بکنید، عضو کانال بشید تا بتونید ویدیوهای بهتر و با کیفیت رو به روز مشاهده کنید.